خب این کلمه 800 میلیاردی که الان عرض کردم، ببینید 800 میلیارد دلار به نسبت 12 میلیارد دلار بودجه نظامی نیروی مسلح ما که 3 میلیارد دلارش میرسه به ارتش، 3 میلیارد دلار میرسه به سپاه، 3 میلیارد دلار میرسه به وزارت دفاع و مثلا 2 3 میلیارد دلار هم برسه به نیروی انتظامی. حالا اگه بهشون بدن چون رو کاغذ. به نظر شما 800 میلیارد دلار اگر یه عدد کوچولوش، یعنی 8 میلیارد دلار رو، 8 میلیارد دلار رو بدن به یه سری افراد بشینن صبح تا شب توییت بزنن و تو اینستا تو پیج و هر کاری دلشون خواست بکنن و نمیدونم تو یوتیوب ویدیو پر کنن، چقدر میشه باش کار کرد؟ یعنی 8 میلیارد دلار کسی داشته باشه. الان میگن بعضی از اینا که تو ایران توییت میزنن مثلا اینا رو نمیدونم بسیج و سپاه بهشون پول میدن برن توییت بزنن. کل بودجه نظامی جمهوری اسلامی 12 میلیارد دلاره. اگه کلش هم بدی یه سری پسر و دختر بشینن صبح تا شب تو شبکه‌های اجتماعی این فضا سازی رو کنن، آمریکا 800 میلیارد دلار بودجهشه، اینو تقسیم میکنه برای 3 تا دشمنش، چین و ایران و روسیه. حالا این وسط به نظر شما به این ایرانیای دل دزدی که رفتن توی اروپا و آمریکا نشستن، اروپا و آمریکا و کشورهای دیگه، آمریکایی‌ها یه پول بپاشن براشون، بگن این پول شروع کنید مخ ایرانی‌ها رو کار بگیرید. این همه آدمی که شما می‌بینید صبح تا شب توی اونجا نشستن توی این تلویزیون‌ها و توی این شبکه‌های اجتماعی دارن توییت می‌زنن، دارن تو اینستا فعالیت می‌کنن، تو یوتیوب فعالیت می‌کنن، تو شبکه‌های دیگه مثل تلگرام و جای دیگه فعالیت می‌کنن، اینا حقوقشون از کجا میاد؟ اینا که هیچ کدومشون کار نمی‌کنن، از رضا پهلوی و مادرش و دخترش و زنش میگه هیچ کدوم کار نمی‌کنن، از این پولا استفاده می‌کنن تا برسه به گروه منافقین که توی این سوله ها نشستن، یه سری پیرزن و پیرمرد صبح تا شب دارن توی این شبکه های اجتماعی میرن کامنت میذارن و نمیدونم میریزن سر یه پیجی به قول معروف رپورتش میکنن و اون یکی نمیدونم حساب توییتری رو نمیدونم چی میکنن. و خب اینا پولشون از کجا میاد؟ بالاخره آمریکایی‌ها یه همچین پولی رو گذاشتن وسط، رژیم سعودی گذاشته وسط، امارات گذاشته وسط، اروپایی همه گذاشتن وسط. ما واقعا با دست خالی داریم با دنیا می جنگیم. همونطوری که در دفاع مقدس فقط همین عربستان 100 میلیارد دلار یک تنه کمک کرده بود به صدام، یعنی در طول 8 سال جنگ میانگین سالی 10 تا 12 میلیارد دلار به صدام کمک می‌کرد. حالا کویت، امارات، بحرین، اردن، کشور دیگه که کمک می‌کردن بماند، ولی ما پول عادی معمولی گونی و سیم خاردار هم نداشتیم. کل اینا روبروی ما بودن، 70 80 کشور. الان هم دوباره ما دست تنهایی، 800 میلیارد دلار بودجه نظامی آمریکاست. اگر 8 میلیارد دلارشو بده به این جماعت بشینن صبح تا شب توییت و اینجور حرفا رو بزنن، ما اگر کل بودجه نیروی مسلح، اصلا به ارتش بگیم نون نخور، به سپاه بگیم نون نخور، به نیروی انتظامی بگیم نون نخور، از گلو اینا بگیریم بدیم به یه سری جوان با این وضع اینترنت، سرعت لاک پشتی، پهنای باند داغون، شبکه‌هایی که تا شما جرئت می‌کنی چیزی رو توی اینستا بیاری بالا فوری می‌زنه از ریشه نابودش می‌کنه، و اونا با کمک ربات و نمی‌دونم از این مسخره بازی‌ها